قرار است تا چند روز دیگر شاهراه سالنگ جهت سرعت بخشیدن کار کنکریت ریزی داخل تونل برای رفت و آمد وسایط و آبران بسته شود. مسئولان در ولایت پروان جهت دریافت بدیل شاهراه سالنگ به ولایت‌های بغلان و بامیان رفته، می‌گویند که تا چند روز دیگر شاهراه سالنگ برای تمام وسایط و آبران مسدود و بدیل آن را مسیر راه تاله و برفک تنظیم کردند. سالنگ کارش شروع است و امکان دارد که در هفته آینده سالنگ راش بند شود، به خاطر از اینکه اونجا کارهای مو اساسی شروع می شود. از او خاطر به خاطر از اینکه در شمال سالنگ خو نو ولایت افغانستان موقع داره، علاوه از او رای ترانزیتی هم هست. اگر این رای سالنگ بند باشد و دیگر رای بدل نداشته باشد، شمال مرکز به مرکز راش قطع می شود، علاوه از او دیگر اموال تجارتی هم راش بند می شود. به این خاطر به خاطر رای بدیل یزی از طرف مقامات زیسلا یا مقامات بالا ایتو برای ما هدایت شده بود که ما به شمول قماندان امنیه و والی بغلان و همچنین رئیس حفظ مراقبت سالنگ ها از راهی که از شیبر به دوشی وصل می شود از این دیدن کنیم و جایش که اگر خراب است با ترمیم شود. دیروز هم این را دیدیم و امروز فعلا که موقع داریم که تل شیبر است را مشکلاتی دارد که انشالله این را با پیشکش میکنیم به مقام رئیس الوزراء، به وزیر فواید عامه که یک بودجه اختصاصی را برای ازی بدهند که بعد این ترمیم شود. با این حال باشندگان مسیر راه تاله و برفک که بدیل شاهراه سالنگ گفته شده از این تصمیم امارت استقبال کرده و بر گسترش این راه همکاری خیش را ابراز کردند. والا زیاد گروبار میشه، خود را بند میشه، در یکان گلایی زیادتر بند میشه، دیگر مشکلی قیدی داره سرک. سوالی تاله و برفک هستین دیگه، مردمی ما که هست بسیار مردمی عقب بود چی مانده است همی سرک ما 5 ساعت خامه است. یعنی بسیار دیگه مشکلات های زیاد دارم. اگر موالی سایی بیره تقاضا کنید و بیمین خسره که ما را اگر بیره جور کنه بسیار دیگه ما را ممنون میساز از این. شاهراه بدیل سالنگ از ولسوالی دوشی ولایت بغلان آغاز پس از عبور از ولسوالی های تاله و برفک، سیغان بامیان وارد دره قربند شده و به شاهراه عمومی پروان کابل وصل می شود.